نگران نباش، الان امرا و پلیس میرسه اینجا. رومینا آروم باش. درو باز کن. رومینا بگیرش سلمان جان. شیخ صاحب، واقعا شما فرشته این. خیلی ممنون. اینقدر منو خجالت نده سلمان جان، خواهش میکنم. وقتی تو به تعهدت عمل کردی من که نمیتونم زیر قولم بزنم. سلمان پسرم، بدش به من میذارم یه جای امن. کلیدا رو بده به هم جهانارا جان. بیا